بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علی قلب زینب الصبور. کوها پیش تو اصلا با صلابت نیستند، صخره‌ها آنقدر هم پر استقامت نیستند. رودها جاری تر از چشم زلالت نیستند، عرشیان هم اینقدر دارای حشمت نیستند. از زمین از آسمان ها هم فراتر رفته ای، زینت مولایی و قطعاً به حیدر رفته ای. شعر در مدح تو گفتن مستی آرایه هاست، این جنون واژه ها با عشق در یک راستاست. چند بیتی مدح شأنت توشه روز جزاست، ای که حتی ماه هم با سایه‌ات ناآشناست. سالها در خانه غم کرده بودی اعتکاف، روزگاری خطبه خوان شام بودی در مصاف. از تو گفتم ناگهان شعرم سراسر عشق شد، از تو گفتم ناگهان شعرم سراسر عشق شد. بیت اول عشق، دوم عشق، آخر عشق شد. با وجودت عشق تا چندین برابر عشق شد. نامها تغییر کرد و نام خواهر عشق شد. عشق در آیینه تکثیر شد در عالمین، می نویسم زینب و می خوانم آن را یا حسین. روی لب نامت می آید کیمیا حس می شود، در حریمت عطر سیب کربلا حس می شود. حس خوب بودنت در هر کجا حس می شود، جای خالی تو در زیر کسا حس می شود. سر پیدایی و بعد از قرنها سربسته ای، سر پیدایی و بعد از قرنها سربسته ای. پای درس هیچ کس غیر از خودت ننشستی. شعر خلقت هستی و تحریر می خواهی چه کار؟ شعر خلقت هستی و تحریر می خواهی چه کار؟ آیه های محکمی تفسیر می خواهی چه کار؟ بیش از این دیگر بگو تکفیر می خواهی چه کار؟ ذوالفقارت خطبت شمشیر می خواهی چه کار؟ شک ندارم آن زمانی که به منبر می روی، حیدر کراری و داری به خیبر می روی. روزها خورشید در صحن تو خدمت می کند، شامها مهتاب می آید زیارت می کند. باد با گل دسته هایت عرض حاجت می کند، پرچم بر گنبدت از ما شفاعت می کند. این علم را عصر عاشورا خودت برداشتی، این علم را عصر عاشورا خودت برداشتی، تا ابد بر قله عالم علم افراشتی. چند روزی بازی دنیا به کامت بود؟ نه، شکوه کردن از زمانه در مرامت بود؟ نه، آن اسارت مانع راه قیامت بود؟ نه، محمل بی سایبان آیا مقامت بود؟ نه، ابرها در دشمنی همدست با یکدیگرند، آسمان را در غل و زنجیر با خود میبرند. السلام ای از سفر حال دگرگون آمده، السلام ای از سفر حال دگرگون آمده. با دل خوش رفته اما با دل خون آمده. آی عبدالله جعفر زینب اکنون آمده، کشته ای که زنده از گودال بیرون آمده. هرچه عبدالله در رویت نظر انداخته، ایستاده مدتی و رد شده نشناخته.
یا علی مدد.